مطلبی رو میخوام بخونم از کرامات جناب آقای بخاری. پیغمبر که نیست دیگه، معجزه هم که نداره شما بگید خلاصه معجزه است و از معجزات انبیاست. اشعة اللمعات جلد اول مال آقای دهلوی بخاری. آقای مرازحی خاشی هم که دیگه همه میشناسیدش این کتاب رو ویرایش کرده و خلاصه تصحیح کرده. در اینجا در صفحه 69 نکته ای رو مطرح میکنه به عنوان فضائل آقای بخاری. میگه چون آقای بخاری رو دفنش کردن یه بوی خوشی از قبر آقای بخاری به مشام همه میرسید. حالا ببینید همینا رو ما برای آقا ابو عبدالله حسین، برای ائمه اطهار مطرح کنیم. آقا شرک و غلو و چیزایی که شیعه ها میگن هنوز از کجا میاد؟ در مورد بخاری تونه این، یعنی بخاری از ابو عبدالله حسین، از امیرالمؤمنین، از ائمه اطهار مقامش بالاتر نزد شماها. یک مقدار انصاف داشته باشید تو رو خدا. میگه وقتی دفنش کردن یه بوی خوشی از قبرش میومد و این بوی خوش به تربت قبر بخاری هم رسیده بود و مردم میرفتن زیارت میکردن بخاری رو و این تربت و این خاک قبر بخاری بوی خلاصه مشک و دیگه بوی عطر و گلاب میداد و از خاک قبر بخاری تبرک میجستن مردم. از اون بر ما میگیم تربت قبر ابو عبدالله الحسین. روایات صحیح و سند تو منابع اهل سنت داریم که پیغمبر قبل از شهادت آقا ابو عبدالله الحسین از این تربت جبرئیل براش آورد. میگن اینا مشرکن، اینا اعتقاداتشون چرنده و مزخرف. برای بخاری خودشون نقل میکنن به خاک آقای قبر بخاری تبرک میجستن. میگه تا جایی که قبر بخاری یک چاله ای شد، انقدر خاک‌ها رو کندند و بردن به عنوان تبرک که اونجا خلاصه چاله شد. بعد چیکار کردن؟ پس مردم پنجره ای از چوب بر سر قبر او ترتیب دادن که دیگه خلاصه خاک انقدر خاک نبرن که دیگه اصلا کلا قبر از بین بره. و بعد مردم از همون پنجره می اومدن، از همون ذریح، یعنی در واقع دور اینجوری بود که ذریح درست شد برای قبر بخاری، دور ذریح بخاری زیارت میکردند و تا مدت‌هایم این بوی خوش از قبر آقای بخاری به مشام میرسید. حالا این میشه عین توحید، برای ما که میشه شرک.